فصل 15 حمله با رخ و فیل، قدرت سوارها. رخ و فیل با آسونی با همدیگه جفت و جور میشن، گرچه اونها نمیتونن بدون کمک اضافی شاه حریف رو مات کنن. کمک اضافی برای رخ و فیل لازم هست برای تهدید شاه و در نهایت مات کردن. بنابراین مثلا نیاز به تاکتیک مسدود کردن شاه حریف توسط سوارها و پیاده های حریف یا سوارها و پیاده های خودی الزامی هست. به طور معمول فیل وظیفه حمایتی داره و رخها در حقیقت درها رو بر روی شاه حریف میبندن. اما راه دیگه‌ای هم ممکن هستش که امروز مثالهای زیبایی رو با هم میبینیم. نمونه مشابه اون رو در آسیابادی، تاکتیک آسیابادی مشاهده کردید. مات پیلزبری در اون هم دیدیم. فیل میتونه با محروم کردن شاه حریف از خونه‌های فرار با حمایت ضروری به رخ کمک کنه. بدیهیه که این همکاری و هماهنگی به ستونها و قطرهای باز نیاز داره. خب میریم به سراغ اولین دیاگرام. قبل از اون من مهرداد آهوران هستم، مربی و مدرس فدراسیون جهانی شطرنج و مدیر و مؤسس مدرسه شطرنج آهوران. با فصل 15 از کتاب در شطرنج متحول شوید، سلسله کتاب‌های دیدگاه‌های نو در شطرنج آقای یوسپوف، در خدمت شما عزیزان هستم. خب بریم این دیاگرام رو با همدیگه ببینیم و ببینیم که چه حرکتی انجام شده توسط بازیکن سفید. حرکت شگفت‌انگیز، جالب و تماشایی اسب E4 در حقیقت به واسطه این هست که سفید قصد این رو داره تا مدافعین رو حذف بکنه، از سر راه خودش برداره. دو مدافع فیل G7 و اسب G5 مزاحم اجرای نقشه های سفید هستند. ملاحظه می‌فرمایید که چنانچه سیاه با حرکت D در E4 که بلاندری بیش نیست کار خودش رو پیش ببره، قربانی وزیر در خونه H8 کار رو به زیبایی تموم میکنه. بعد از زدن فیل رخ در H8 و یک مات جالب رو با همدیگه دیدیم. خب برمیگردیم حرکت صحیح رو یا حرکت بهتر، لااقل بگیم نه صحیح رو، بهتر رو ببینیم و چنانچه در این حرکت مواجه بشیم با حرکت رخ E8. برگردم به عقب ببینیم که انتخاب مناسبتر اینجا چی هست. انتخاب مناسبتر سیاه به جای حرکت D در E4 پیاده در اسب حرکت E5 هست. خب با اسب در اسب مواجه میشه و بعد از رخ E8 حرکت F4 میتونه منجر به پیروزی سفید بشه. با همدیگه میریم به سراغ تمرین بعدی. مثال بعدی رو با همدیگه ببینیم. همونطور که وضعیت رو مشاهده می‌فرمایید، سفید حرکت وزیر C1 رو انجام میده و خب تهدید رخ A1 هست، یکی از تهدیدها، و به دام انداختن وزیر A2. طرح دیگری هم وجود داره، همونطور که همانند طرح قبلی، بازی قبلی مشاهده می‌فرمایید. حرکت رخ در H6 و به واسطه اون حضور وزیر در H6 میتونه تهدید ماتی زیبایی رو به وجود بیاره. خب چنانچه سیاه حرکت اشتباه پیاده در اسب D در اسب رو انجام بده، با قربانی وزیر در H6 همانند طرح قبلی، بازی قبلی، فرم مات جالبی ایجاد شده و قربانی رخ B1 هم کمکی به سیاه نخواهد کرد و این فرم در حقیقت مات فورس یا مات اجباری رو رقم میزنه. اگر در این لحظه حرکت وزیر B1 هم انجام میشد، وزیر در وزیر، و شاید سیاه بیشتر دوام می آورد، ولی در نتیجه تغییر ایجاد نمیشد و خب سفید برنده این بازی هست، حالا با کمی زمان بیشتر. میریم با همدیگه به سراغ مثال بعدی. در این مثال حرکت وزیر F6 زیبا هست، چنانچه حرکت فیل در وزیر زده بشه که رخ به خونه E8 میره و مات.
حرکت هایی که در این بازی انجام شده به نظر حرکت منطقی شاید بیاد حرکت وزیر در C3 بوده که باز هم بلاندری بیش نیست. با حرکت وزیر به خونه G7 فیل منحرف شد، رخ E8 و یک مات ساده ایجاد شد. خب در صورتی که سیاه میتونست در این بازی دوستان با حرکت وزیر C1 حرکتی بسیار جالب، یک ضد ترکیب به اصطلاح، یک ضد ترکیب غیر منتظره ایجاد شد و خیلی قشنگ سیاه میتونست این بازی رو ادامه بده و بازی رو به راحتی از دست نده. چنانچه وزیر در وزیر سیاه هم فیل رو میزد و وزیر برمیگشت به خونه F8 و پوزیسیون بازی همچنان ادامه پیدا میکرد. خب بعد از این حرکت رخ در وزیر سفید هم راه به جایی نمیبره و ملاحظه میفرمایید که نتیجه بازی میتونه به راحتی برای سیاه مساوی باشه. با هم دیگه بریم به سراغ مثال بعدی، ببینیم در وضعیت بعدی چه اتفاقی ایجاد میشه. خب پیاده سفید به خونه D7 رسیده، پیاده بسیار مهمی هست. شاه سیاه، فیل خونه آسه، فیل قدرتمند و خب ترکیب این سوارها، هماهنگی این سوارها با هم دیگه میتونه کمک بکنه. وزیر به خونه F6 میاد. خب رخ تهدید شده، رخ خونه D8 و سیاه جواب مناسبی که داده در حقیقت رخ در پیاده بوده، ولی این حرکت منجر به باخت خواهد شد. با هم دیگه ببینیم چطور. بعد از وزیر D8 کیش، قربانی وزیر، رخ در وزیر، رخ در رخ کیش، شاه به خونه J7 میاد و حرکت فیل F8 شاه رو برمیگردونه و برخاست فیل یک الگوی ماتی مشخص و جالب رو به ما نشون میده که در بازی هامون ازش استفاده میکنیم. الگوی ماتی بسیار مهمی هست. میریم به سراغ مثال بعدی. در این وضعیت نوبت حرکت با سیاه هست و حرکتی همچون وزیر B2 میتونه سیاه رو به برد برسونه و بعد از وزیر D4 پیاده دیگری رو هم سیاه میزنه و به برد نزدیک میشه. در بازی واقعی حرکت جالبی انجام شده. وزیر در اسب، قربانی وزیر، چنانچه قربانی پذیرفته بشه فیل H3 کیش، شاه به خونه G1 و در نهایت حرکت زیبای رخ E6. تهدید واضح هست، رخ قرار هست به خونه J6 بیاد. خب حرکت مشکوکی در این بازی انجام شده، وزیر به خونه C7 و در نهایت سفید میتونست بهتر دفاع بکنه. بعد از رخ E8 وضعیت به نفع سیاه تموم میشه و شاید قابل دفاع نباشه. چنانچه ملاحظه بفرمایید خونه E1 خونه ای هستش که سیاه قصد رخ کیش رو داره و چنانچه وزیر به خونه C3 بیاد، رخ از خونه J6 میتونه کار رو تموم بکنه. برمیگردیم و دفاع مناسب تر رو میبینیم. چنانچه در این لحظه سفید حرکت وزیر D4 رو انجام میداد، میتونست به بازی ادامه بده. بعد از رخ J6 وزیر در خونه G4 مستقر میشه، فیل در وزیر و همونطور که ملاحظه میفرمایید بازی باز میتونست ادامه پیدا بکنه، گرچه وضعیت سیاه همچنان بهتر هست. با هم دیگه میریم به سراغ تمرین بعدی، دیاگرام بعدی. ببینیم در دیاگرام بعدی قرار هست با چی آشنا بشیم. حرکت تماشایی رو از بازیکن سیاه شاهد هستیم. رخ در H2، فیل سیاه خونه فرار شاه سفید رو مسدود کرده، بسته. ملاحظه میفرمایید خونه G1 توسط فیل کنترل شده و کافی هست که ستون H به نفع سیاه باز بشه که این اتفاق با قربانی رخ در H2 میفته. اسب به خونه G3
و بعد از اون وزیر H8. قربانی وزیر هم اضافه میشه و در نهایت با یک الگوی مات زیبه، یک الگوی مات دیگه آشنا میشیم که همکاری بین رخ و فیل رو برای ما نشون میده. خب بریم به سراغ تمرین بعدی، دیاگرام بعدی، ببینیم در پوزیشن بعدی چه اتفاقی افتاده. نوبت حرکت با بازیکن سفید هست. آلخین در این دیاگرام حرکتی تماشایی رو جاودانه و تماشایی رو برای ما به ارمغان میاره با حرکت وزیر G6. این قربانی بسیار زیبا هست. ملاحظه میفرمایید که هر عکس‌العمل سیاه منجر به باختش میشه. با هم دیگه ببینیم. چنانچه پیاده F بزنه، اسب در G6 و همکاری فیل و رخ کار رو به زیبایی تموم میکنه. خب چنانچه گزینه دیگری هم مد نظرمون باشه، باز هم نمیتونه جلوی این مات جالب و زیبا رو بگیره. چنانچه پیاده دیدیم که چنانچه پیاده H هم این وزیر G6 رو بزنه، باز هم مات ساده برای سفید مهیا میشه. بریم با هم دیگه به سراغ مثال بعدی. خب این بازی تماشایی هست از آقای تال و در حقیقت حریفشون در این بازی خواستند که شبیه آقای تال بازی کنن با مهره سیاه و فکر کردن که همانند این نابغه تاکتیک و ترکیب میتونن عمل کنند و خب متاسفانه به خطا رفتن. با حرکت رخ در C3 شروع کردن و انتظار این رو داشتن که بتونن شاید نتیجه بازی رو تغییر بدن به نفع خودشون، ولی خب با حرکت رخ D8 مواجه شدن. بعد از رخ D8 انتظار حرکت فیل F4 رو از آقای تال نداشتن. آقای تال به زیبایی وزیر خودشون رو قربانی تا به الگوی مات تثبیت شده ای برسن. بعد از رخکی شاه H2 و مات رخ در F8 دیگه قابل دفاع نیست. میریم به سراغ تمرین بعدی. دیاگرام بعدی رو با هم ببینیم. نوبت حرکت با سفید هست. فیل در E4 بعد از پیاده وزیر به خونه H5 میره. تهدید مات خونه H7 هست و چنانچه حرکت خوب فیل H4 رو مشاهده بفرمایید، وزیر در H7 میتونه کار رو تموم بکنه. رخ در فیل و رخ H8 تمام. خب اگر که با حرکت G در H5 مواجه بشیم، رخ G3 کیش و باز هم میتونست بازی به زیبایی تموم بشه، برد سفید رو به همراه داشته باشه. میریم به سراغ حل تمرین ها و کسب امتیاز. نوبت حرکت با سفید هست. لطفاً فیلم رو استاپ بکنید و حرکت مناسب و ایدئال رو برای سفید پیدا بکنید. خب چنانچه حرکت رخ E1 رو دیدید، یک امتیاز برای خودتون در نظر بگیرید. وزیر A8 تهدید شده. بعد از اینکه شاه به خونه H2 بیاد، ما امکان زدن وزیر رو نداریم چون بازی پات میشه. خب حرکت زیبای فیل به خونه E4 تماشایی هست. یک امتیاز دیگه برای این حرکت اگر توسط شما عزیزان دیده شده در نظر بگیرید. تهدید مات خونه H1 هست. مجددا حرکت جالبی رو از طرف سیاه میبینیم. وزیر به خونه A1 و حرکتی بسیار جالب و تماشایی. چنانچه سفید وزیر رو بزنه، بازی به اون نتیجه مطلوبش نمیرسه، ولی وزیر به یک بازی رو تموم میکنه به نفع سفید. خب هر حرکتی که سیاه انجام بشه بده موجب شکستش میشه و سفید به راحتی این بازی رو به برد میرسونه. بازی بسیار تماشایی و زیبایی بود. میریم به سراغ تمرین بعدی.
نوبت حرکت با سفید هست. لطفا فیلم رو استاپ بکنید و جواب خودتون رو مقایسه بفرمایید. شاه سیاه در وضعیت نامطلوبی قرار داره در خونه G8 و خب مشخص هست که سفید قصد باز کردن ستون رو داره. چنانچه حرکت اسب F6 رو شما عزیزان پیدا کردید، یک امتیاز برای خودتون در نظر بگیرید. بعد از پیاده در اسب، وزیر کیش و ملاحظه بفرمایید. یک بار دیگه این دیاگرام رو با هم دیگه میبینیم. دیاگرام بسیار زیبایی هست. نوبت حرکت با سفید. خب با هم دیگه بریم به سراغ تمرین بعدی. لطفا فیلم رو استاپ کنید و نتیجه پاسخ خودتون رو مقایسه بفرمایید. اگر حرکت اسب F6 رو پیدا کردید، یک امتیاز برای خودتون منظور بفرمایید. حرکت صحیح و زیبای برنده اسب F6 بود. خب بعد از این حرکت نوبت به بازیکن سفید میرسه و حرکت تمام کننده رو انجام میده. وزیر به خونه F8، شاه در F8 فیل H6 و رخ کیش مات. خب برگردیم ببینیم امکان دیگه ای بعد از اسب F6 وجود داشت یا خیر. چنانچه زده بشه حرکت رخ E8 بلافاصله نمیتونه حرکت صحیحی باشه. شاه J7، رخ در رخ، فیل C5 و سیاه میتونه کاملا دفاع بکنه این وضعیت رو و خب وزیر E8 بود که میتونست به برد برسونه. چنانچه این شاخه رو دیدید، یک امتیاز دیگه برای خودتون مرقوم بفرمایید. خب میریم سراغ یک بازی تماشایی. نوبت حرکت با سفید هست. حرکت تماشایی رو با سفید پیدا بکنید. حرکتی بسیار زیبا و شگفت انگیز. وزیر H6. خب قربانی اجباری بعد از زده شدن. رخ در F6، شاه به خونه G7 میاد و حرکت فیل H6 و رخ F8 مات. 2 امتیاز برای اینکه لاین رو کامل دیده باشید و به درستی تشخیص داده باشید برای خودتون مرقوم بفرمایید. خب بریم سراغ تمرین بعدی. نوبت حرکت با سفید هست و قربانی تماشایی وزیر در H7 کار رو تموم میکنه. شاه در H7، رخ کیش، فیل H6 و یک فرم، یک الگوی ماتی مشخص که در درس هم بهش اشاره شد. یک امتیاز برای این تمرین، چنانچه درست حد زده اید مرحوم بفرمایید. تمرین بعدی نوبت حرکت با سفید هست. یک تمرین ساده که حتما به جوابش خواهید رسید. با فیل F8 شاه کیش شده، فیل جلوش قربانی و رخ H6. یک امتیاز برای این تمرین. بریم به سراغ تمرین بعدی. نوبت حرکت با سیاه هست. وضعیت سیاه جالبه. وزیر سیاه تهدید شده ولی حرکت رخ FE8 یا رخ AE8 هر کدوم از این حرکات میتونه حرکات صحیحی باشه در این بازی. خب بعد از اینکه وزیر به خونه F1 بیاد، وزیر در F2 کار رو تمام میکنه. رخ E1 و یک مات. یک امتیاز هم برای این تمرین لحاظ بفرمایید. بریم به سراغ تمرین بعدی. نوبت حرکت با سیاه هست و حرکت جالب وزیر H4. خب مشخص تهدید پیاده H2. چنانچه وزیر فیل E5 رو بزنه، حرکت وزیر F2 شگفت‌انگیز و تماشایی هست. بعد از رخ به خونه G1 باز هم شبیه مثالهای قبلی قربانی وزیر در G2 و مات رخ E1 رو شاهد هستیم. 2 امتیاز برای این تمرین برای خودتون منظور بفرمایید. بریم سراغ تمرین بعدی. نوبت حرکت با سیاه هست و فیلم رو استاپ بفرمایید و چنانچه شاخه رو تا 3 حرکت در حقیقت محاسبه کردید، یک امتیاز برای خودتون در نظر بگیرید. وزیر در اسب E4 بهترین حرکت. بعد از وزیر در وزیر حرکت اسب به خونه G3، قربانی اجباری و رخ H5 مات.
بریم به سراغ تمرین بعدی. نوبت حرکت با سفید هست. حرکت اسب G6 کیش هست و مجبور میکنه در این وضعیت سیاه رو به در حقیقت شاه G8 و خب چنانچه زده بشه با پیاده F وزیر در H7 و مات خونه H3 و شاه G8 هم با قربانی وزیر در H7 کار رو به زیبایی تموم میکنه. در نهایت رخ H8 و مات. 2 امتیاز برای اینکه کل این دو شاخه رو اگر دیده باشید برای خودتون منظور بفرمایید. نوبت حرکت با سیاه هست. حرکتی زیبا تماشایی. رخ D1. خب با این حرکت برد برای سیاه به ارمغان میاد. ببینیم که سفید چه واکنشی میتونه نشون بده. اول از همه فیل در B2 B7 رو ببینیم با هم دیگه. بعد از شاه B8، بعد از حرکت C4 قربانی رخ در F2. چنانچه وزیر پذیرفته بشه رخ در رخ کیش دوبل، کیش برخاست، شاه به خونه H2، مات رخ در H1 رو داریم. برمیگردیم به وضعیت اولیه و بعد از حرکت تماشایی رخ D1 حرکت وزیر در B5 فوری رو هم بررسی میکنیم. این دفعه یا این بار با حرکت فیل F2 مواجه میشه. شاه به خونه H2 و حرکت رخ H8 کار رو تموم میکنه. یک لاین دیگه در حرکت فیل B7 وجود داره. بعد از اینکه شاه به خونه B8 اومد چنانچه رخ B در D1 زده بشه وزیر از دست میره. بعد از فیل D3 شاه به خونه C7 میاد با برتری قاطع سیاه همراه هست. بریم به سراغ تمرین بعدی. نوبت حرکت با سفید هست. ملاحظه میفرمایید وضعیت بسیار پیچیده هست و حرکت رخ BF1 تهدید مشخص. رخ میخواد به خونه F8 بره. بعد از رخ F7 حرکت وزیر D7 تماشایی هست. چنانچه رخ در رخ زده بشه وزیر به خونه G7 مات میکنه. چنانچه رخ ها دوبل بشن وزیر به خونه E7 میاد. خب در این شرایط نوبت حرکت با سیاه هست و هر حرکتی منجر به باخت سیاه خواهد شد. تهدید وزیر E7 زدن وزیر در رخ است که بازی به راحتی تموم میشه. در این لحظه بازیکن سیاه واگذار میکنه. برمیگردیم و یک شاخه دیگر میبینیم. چنانچه اینجا حرکت H در G6 انجام میشد. بعد از این قربانی رخ در G6 شاه H8 فیل G7 برخاست رخ و با حرکت وزیر به خونه D4 سیاه مجبور به تسلیم شدن هست و یک لاین هم در حقیقت این شاخه هست که ملاحظه می‌فرمایید بعد از پذیرفتن قربانی توسط رخ با همدیگه می‌بینیم رخ در D7 رخ F8 و یک ماتی که الگوشو قبلا با هم دیدیم. خب دوستان عزیز چنانچه 20 امتیاز کسب کردید، خیلی عالی بودید. البته برای این تمرین هم یک امتیاز برای خودتون لحاظ کنید. اگر 16 امتیاز یا بالاتر خیلی خوب بودید، 12 امتیاز قابل قبول و چنانچه کمتر از 12 بودید توصیه میکنم تمرین ها رو مجددا حل بفرمایید یا مجددا فیلم رو بررسی و مطالعه بفرمایید. به امید دیدار شما در فصل های آینده. خدا نگهدار.